سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاج. امروز میخوایم با همدیگه 2 جور شترودل خیلی خیلی خوشمزه درست کنیم با کمک خمیر هزار لایه. اگه تا الان چنل منو سابسکرایب نکردین لطفاً حتما این کار رو انجام بدین که به حمایتتون احتیاج دارم. فرتون رو مثل همیشه گرم کنین تا به دما برسه. مواد لازم رو اینجا براتون نشون میدم. خمیر هزار لایه احتیاج دارین. بیسکویت لوتوس، من از لوتوس استفاده کردم، شما میتونین بیسکویت مورد علاقتون رو استفاده کنین. شکلات تلخ، من 70% انتخاب کردم. شکلات چیپسی یا شکلات خرد شده فرق نمیکنه، هر کدوم داری. دارچین، یه موز کوچولو، تخم مرغ یه دونه برای رومال یا همون اگواش. بریم که شروع کنیم. سطح کارتون رو یه کوچولو آرت پاشی بکنین که خمیر هزارلا رو میخوایم روش بذاریم، چون میخوایم یه کوچولو جابجا کنیم خیلی اذیت نشین. من یه ذره از همون آردی هم که اون زیره روی خمیر هزارلا من میریزم که راحت تر بتونم باش کار کنم. خمیر هزارلا رو از وسط به 2 تیکه مساوی تقسیم کنین. برای هر کدوم از اشترودلا یه دونش رو احتیاج داریم. یه دونش رو پس بذارین کنار، یه دونه دیگه‌ش رو وسط بردتون قرار بدین که از 2 طرف راحت بهش دسترسی داشته باشین. حالا میبینین چرا. تخت شکلاتی رو که دارین روی یه تیکه از خمیر هزارلا قرار بدین، فیکسش بکنین، بعد بیسکویت ها رو روش بچینین. من فکر می‌کنم بیسکویت لوتوس برای این اشترودل خیلی گزینه خوبی باشه. بعد که بیسکویت ها رو گذاشتین با چاقو برشای مورب همین جوری که دارین توی فیلم میبینین بزنین. حدود 1.5 بند انگشت، یه بند انگشت باشه کافیه. از بالا و پایینش هم یه برش صاف میزنین. یه قسمتای اضافه داره که اینا رو جدا میکنین، میذارینش کنار. اون طرفش هم همینطوری برش مورب بزنین تا تموم بشه. با تیکه‌های اضافه‌شو جدا کنین. اول از همه بالا و پایین خمیر رو روی فیلینگتون تا کنین. بعد این برشا رو یکی در میون، یعنی یکی از سمت راست، یکی از سمت چپ روی فیلینگتون بیارین. اون کنارشون زیر میرا قشنگ گیرش بدین. همینطوری ببافینش تا کامل تموم بشه. خیلی هم خوشگل میشه. این انتهاش هم میتونین فیکس کنین یا اگه احساس کنین یه تیکش اضافیه میتونین اون تیکه رو ببرین. اطرافش رو صاف کنین. حالا میذاریمش توی سینی فری که از قبل کفش رو کاغذ روغنی خوب انداختیم. بریم که دومی رو یاد بگیریم. موز و حلقه حلقش میکنیم. بعد با کمک چنگال یا هر وسیله‌ای که شما دوست دارین اونو پورش کنین. برای این رسیپی یه موز کوچیک کافیه. اگر موزتون خیلی بزرگ بود لطفاً همشو نذارین توی خمیر هزارلا، چون پیچیدنش سخت میشه. اون یکی تیکه خمیر هزارلا رو هم قرار بدین. بیسکویت ها رو کفش بچینین. بعد اون پوره موز رو با چنگال یا قاشق روش بریزین. اینجا خیلی مهمه که زیاد موز نذارین، به خاطر اینکه پیچیدنش سخت میشه براتون. من روش پودر دارچین دارم اضافه میکنم. یه مقدار سلیقه‌ایه دیگه، هر چقدر دوست دارین، ولی زیاد نریزین، ممکنه تلخ بشه. شکلات چیپسی یا همونطوری که گفتم شکلات خرد شده رو روش بریزین. دوباره مثل همون اشترودل قبلی برشای مورب بزنین از هر 2 طرف. تیکه های اضافه‌ش هم جدا کنین. باز به صورت یکی در میون باید ببافیمش. اول بالا و پایینش رو روی فیلینگتون بذارین که فیلینگتون فیکس بشه. بعد یکی از برشای سمت راست، بعد سمت چپ به ترتیب. همون زیر فیکسش کنین. کار کردن با خمیر هزارلا هم که دیگه میدونین چقدر راحته. یه دونش بر من اضافه اومد، میبرمش میذارمش کنار. چون این یکی زیرش به سفتی شکلات نیست، من به کمک یه دونه کفگیر برش میدارم میذارمش توی سینی.
الان موقعشه که روش اگواش یا همون رومال تخم مرغمون رو بزنیم. تخم مرغ رو کامل هم زدیم. زرد و سفیدش با همدیگه مخلوط شده. با یه براش بمالینش روی اشرودلا. باعث میشه توی فر خوش رنگ تر بشه. حالا وقتشه که بذارینش توی فری که از قبل گرمش کردیم. ترجیحاً هم طبقه وسط فر بذارینش. حدود 30 دقیقه براش کافیه چون تکه های بزرگی هم، ولی چشمتون بهش باشه تا همین شکلی خوشگل بشه، طلایی بشه، کلی هم پف کنه. به همین راحتی میتونین 2 تا اسنک یا دسر خوشمزه داشته باشین. اگر که به اینستاگرام من سر بزنین میتونین دستورا رو اونجا به صورت نوشتاری داشته باشین و پستش رو سیو کنین. برای سرو کردن این اشرودلا میتونین اونا رو این شکلی مثلثی برش بزنین یا نواری ببرینشون. به نظر من اینی که شکلات داره رو تا وقتی گرمه میتونین با یه اسکوپ بستنی وانیلی هم سرو کنین. خیلی خوشمزه میشه. اگر ویدیو رو دوست داشتین لطفاً چنل رو سابسکرایب کنین و ویدیو رو لایک کنین. حتما با من در تماس باشین، برام کامنت بذارین، سوالاتون رو ازم بپرسین، همه‌شون رو جواب میدم. مرسی که ویدیو رو نگاه کردین. مواد لازمش رو دارین اینجا میبینین. مثل همیشه ترجمه فارسیش توی دسکریپشن هست. امیدوارم که این اشرودلا رو درست کنین و کلی ازشون لذت ببرین. من براتون اینجا پیشنهاد 2 تا ویدئوی خوشمزه دیگرم دارم. حتما نگاه کنین. تا ویدئوی بعدی، خداحافظ.